لااقل برای یک دوره طولانی و بی‌حاصل از دوران مبارزات در آفریقای جنوبی این سیاست راهبردی مسلحانه بود تا اینکه برسن به راهبرد سیاسی. این مسئله روش نرسید. رساله دکترش در دانشگاه آکسفورد اصلا راجع به قضیه است. همچنان که گفتم ایشون در سازمان زیرزمینی بوده بودن، در بخش اطلاعاتیش در بخش اینتلیجنس این قضیه بودن، چه در داخل چه در خارج. در این حال که به کار روزنامه‌نگاری خودشون ادامه میدادن، روزنامه‌نگاری در داخل و روزنامه‌نگاری در خارج. این موضوعات رو هم بهش اشاره خواهند کرد و همکنون هم ایشون از کارشناسان شناخته شده روزنامه‌نگاری بین‌المللی در دانشگاه کاردیف هستند و مسئول دوره کارشناسی ارشد در این رشته در دانشگاه هستند. ایشون دیگه عضو مدت هاست عضو کنگره ملی آفریقای جنوبی ANC نیستن و امروز به عنوان کسی که میخواد این تجربه رو با شما از دیدگاه شخصی خودش در میون بگذاره هستن و نه به عنوان نماینده ANC یا هر سازمان دیگری در آفریقای جنوبی. مختصری امیدوارم که همه این جزئیات رو خونده باشید، چون تمام مطالبی که ایشون می‌خواستن عرض بکنن فارسیش رو دوستان زحمت کشیدن در اینجا آوردن. بار دیگه از برگزار کنندگان آقای احمدی، آقای جواد خادم، شهریار آقای محسن سازگارا، رضا که اونجا خیلی به ما کمک میکنه به لحاظ فنی و لوجستیک، تمام دوستداران، فیلمبرداران، روزنامه‌نگاران و حضار تشکر میکنم. مرسی که هستید و این مراسم رو تا به امروز ادامه دادیم و همچنین از مهمان عزیزمون آقای برای که اگر مطمئنم دیروز متوجه شدید با اینکه ایشون با به زبان ما آشنایی ندارن، با زبان ما آشنا نیستن، ولی دیروز بلاوقفه تمام وقتشون رو اینجا بودن، نشسته بودن و سوال میکردن و کنجکاو بودن که ببینن چه مسائلی مطرح میشه، چجوری چیزی میشه، بدونی که آشنایی داشته باشه با زبان ما و واقعا از شما متشکرم. یک مختصری رو راجع به چند مختصری راجع به آفریقای جنوبی میگم که اون کادر تاریخی رو داشته باشیم. پشت سرش صحبت رو میدم به دست به آقای برای و بعدش اگر دوستان رو بکنن این چون خیلی از دیروز با هم صحبت کردیم میدیم که بهتره که چون اینجا هستیم و شرایط تاریخی آفریقای جنوبی مبارزات اونجا شد، شرایطی که امروز ایران درش هست، پرسش‌هایی رو که داره که چطور میشه از تجربه مشخص آفریقای جنوبی استفاده کرد در سازماندهی تشکیلات سیاسی برای پیشبرد دمکراسی و ایجاد تغییر صحبت بشه و بقیه مسائل همچنان که گفتم در جزوه هست. اسما رو یادداشت میکنم، ترجمه میکنم و آقای برای خودتون خیلی ها هستن که میتونن پرسش رو انگلیسی مطرح کنن و آقای برای پرسش‌ها پاسخ‌های مختصری در این باره خواهد داد. در نتیجه جلسه اینتراکتیو خواهد بود. 45 دقیقه اول پشت سرش دوست و مهمان بسیار عزیزمون که شناخت واقعا گسترده ایشون هم در زمینه بین‌المللی دارن و تجربه ملل، یعنی دکتر رامین احمدی لطف کردن 3 صبح اونجا و بیدار نشستن که 45 دقیقه از طریق اسکایپ با ما باشن. در مورد آفریقای جنوبی فقط یک چند نکته رو من خدمتتون عرض می‌کنم، اینکه سفیدپوست‌ها که از هلند و اغلب هم از تبار فرانسوی بودن با سرکوب پروتستان‌ها در نزاع‌ها و جنگ‌های دینی در فرانسه توسط کاتولیک‌ها، پیوگنوهای فرانسوی که پروتستان بودن میرن شمال اروپا و بعد از یا سوئیس یا شمال اروپا از اونجا وقتی که اروپا شروع می‌کنه دریاها رو تسخیر کردن بعضا میرن در آفریقای جنوبی، یعنی منظورم که فرانسوی هم هستن، همه هلندی نیستن. سفیدپوستا میرسن در اواسط قرن 17 1652 میرسن به آفریقای جنوبی. 1860 1800 یعنی نیمه دوم قرن 19 معادن طلا و الماس کشف میشه. به عبارت دیگر عده بسیار قلیلی بسیار غنی میشن و عده بسیار بیشماری بسیار فقیر میشن و از همین موقع هم هست که اقتصاد این کشور به قول آقای پولی میشه، یعنی پول
حجم زیاد وارد اقتصاد کشور میشه و نتیجهش هم این هست که سیاه‌پوستانی که تا به حال کشاورزان نیمه آزادی بودن، فقیر و نیمه آزادی بودن که کار خود شروع کردن، تبدیل به پرولتاریا میشن. سرمایه‌دار مالکی است که نیروی کار انسانی، یعنی تنها نیرویی رو که در طبیعت بتونه ارزش افزوده بکنه میخره. تعبیر هایک نیست، تحلیلگر سازماندهی کارل مارکس. نه بسیار تعبیر درست نیست. از اینجا به بعده که این سیاحات تبدیل به نوکر زیبیلا میشن در واقع. ANC 1912 به وجود میاد. 1948 سیاست آپارتاید، یعنی نژاد پرستی و از 1948 به بعد که به صورت رسمی سیاست این کشور میشه. 1960 نخستین شورش‌های شهری رو داریم که این شورش‌ها به ممنوع کردن، غیرقانونی اعلام کردن ANC منجر میشه و آغاز سیاست راهبرد مسلحانه و مبارزات مسلحانه در این کشور هست که بی‌نتیجه خواهد بود تا حدود بسیار زیادی. 1970 دهه 70 اولین تماس‌ها رو دارن با ویتنامی‌ها که از تجربه اونها بیاموزن و اونها که از جنگ مسلحانه جنگ رو شناخته بودن به دوستان ANC در آفریقا جنوبی میگن که این رو بذارید کنار، به دنبال مبارزات سیاسی. 1976 شورش سوئتو رو داریم و از اون به اصطلاح سالهای بسیار پرتاثیر و بسیار حیاتی از 1990 شروع میشه تا 1996 به پایان آپارتاید بشه. تحریم‌های اقتصادی از اواخر دهه 80 هست که بسیار تاثیرگذار هستند و دوست عزیزمون آقای برای از ما خواهش کنم که این به شما بگم و بعد سخن رو میدم که 1987 بود که بزرگترین سرمایه‌داران آفریقا جنوبی و یکی از شرکت‌ها که به تنهایی 60% کل بورس آفریقا جنوبی رو در اختیار داشت، یعنی انگلو امریکن کورپوریشن، به تنهایی 60% فی‌الواقع کل اقتصاد اونجا در دست داشت، تحت تاثیر تظاهرات، تحت تاثیر کارهای سیاسی و تحت تاثیر خصوصا تحریم‌های بسیار شدید اقتصادی که اواخر دهه 80 دیگه داشت اعمال می‌شد، در خارج از مرزهای آفریقا جنوبی با نمایندگان ANC دیدار میکنن، با اونها سر میز مذاکره میشینن و میگن که ما حاضریم که از این وضعیت بریم بیرون و پیشنهاد مشخص شما برای آمدن از این از بیرون آمدن از آپارتاید چیست و منافع ما چجوری میتونه تامین بشه. از اینجا به بعد 1996 هم پایان قضیه است، یعنی تغییر قانون اساسی کشور با پایان آپارتاید. As in Europe, I let our guest, Dr. Barr, start his presentation, which will be interactive. And could you please tell us how did you get to the political strategy and sort of switch from the armed struggle to the political strategy? Well, the armed struggle, as I make clear in the main presentation, which I hope you read, was not a success at all. The armed struggle was not a success at all. And if I just give an example of some statistics from your neighbor Iraq and the ANC, you'll understand what I'm saying. In Iraq, at the height of the insurgency against US-led forces a few years ago, the Iraqi insurgents were responsible for more attacks in one day than the ANC managed in 30 years. The Iraqi insurgents were responsible for more attacks in one day than the ANC managed in 30 years. So the talk of an armed struggle in the case of the ANC is a fantasy. There was a very low intensity series of armed attacks mounted by what was a constituted guerrilla army, but which was in many respects one of the least effective ever. The reasons for that ineffectiveness are perhaps many, but one of them is that it was a very poorly chosen strategy in that it very distinctly pitted our point of greatest weakness against our enemy's source of greatest strength, which was military. And our greatest strength was in fact politics, and it took us some time to discover that.
We had pursued a political strategy from 1912 until 1960, but after the ANC was unbanned, میخواید به کلام رو درست بکنم که راهبرد مبارزه مسلحانه رو آقای برای میگن راهبرد بسیار ضعیفی بود و خیلی با تدوینش و سازماندهیش با ضعف بسیار زیادی شروع شده و مواجه بود و بخش عمده‌ایش هم به قول خودشون از این مبارزه مسلحانه بیشتر خواب و خیال و رویا و فانتزی و تبلیغ زیاد در این زمینه بود، به این معنی که واقعیت مبارزه مسلحانه در اونجا به یک سری به اصطلاح عملیات مسلحانه در اینجا آنجا ختم شد و بیش از این مسئله نبود. یعنی نباید فکر کنیم که حالا مبارزه مسلحانه آنچنانی در آنجا به وقوع پیوست. خیر، در کنار این که اصلا از بد به قضیه این استراتژی اشتباه بود و در دهه 10 سالی به طول کشید تا اینکه در دهه 70 رسیدن به این تفکر جدید که باید این استراتژی رو بازبینی بکنن و یک استراتژی سیاسی رو دنبال کنن. And I'll tell you a story about my first acquaintance intimately. I'll tell you a story about my first acquaintance intimately with the armed struggle. I was working in the underground inside South Africa, and I got a message from the chief of staff of the military wing to go to a neighboring country on a particular date where I would be met for a series of meetings. داستان جالبی که سر سخنران بودیم برام گفتن بودن که اینو حتما واسه دوستان بگو که ببینن مبارزه مسلحانه‌ای که ازش صحبت می‌کنیم مثلا چیست و کجاش اشتباهه و کجاش ضعفه و کجاش خنده‌دار حتی. یعنی اینکه در اونجا بودن و همونجوری که گفتم در سازمان زیرزمینی کنگره ملی آفریقا بودن، بخش اطلاعاتی و مبارزه مسلحانه‌اش که رئیس ستادشون رئیس ستادشون بهشون دستور میدن چون سلسله مراتب فرماندهی بود، دستور میدن که در بیرون از مرزها با یک رابطی قراری گذاشته شده و ایشون باید میرفتن به ملاقات اون رابط. We met for 3 days and there was a debriefing and then I was given new tasks that I had to perform. یک 3 روزی این تماس‌ها و گفتگوها بین ایشون در اون شبکه زیرزمینی و اون رابطشون در یک مکانی در کوه‌ها فلان به طول انجامید. The person who was briefing me was the chief of military intelligence, a man called Ronnie Caswell, and Ronnie Caswell, at the end of our meetings, was giving me a final pep talk, a final talk of encouragement before I went back over the border when it became dark. قبل از اینکه کسی که مخاطب ایشون که در اون قرار تشکیلاتی باشون 3 روزی در کوه‌ها داشتن، رئیس به اصطلاح حراست اطلاعات شاخه نظامی ایرانی بود و صحبت کردن، تمام دستورها و کارهایی که ایشون باید اجرا می‌کردن بهشون دادن و در پایان صحبتشون بعد از اینکه هاوارد بره از اون جلسه مخفیانه یک به اصطلاح برای اینکه شور و هیجان و اراده و انگیزه افراد رو ایشون به وجه بیارن و چیز بکنن، یک سخنرانی آنچنانی و فرماندهانه و چریکی و برای هم توضیح کردن. And he was telling me in very bad language what we were going to do to the enemy, with all sorts of hand signals, etc. And the sun was going down, a beautiful African sunset with orange and pink and whatever, as it got dark. And just as he reached his climax, خلاصه همچنین که خودشون هم دیگه خود زیاد به ترجمه نداریم که اله میکنیم و بله میکنیم و پوستشون میکنیم و فلان میکنیم و فلان با لباس چریکی و فرماندهی و نظامی و کوه و تشکیلات و از این حرفا دیگه به اوج این قضیه رسیده بود که just as he reached his climax, we heard and this big black thing came through the window. It was a bat, and we both fled out of the hut screaming. اوج
اصطلاح این شروع احساسات چریکی رسیده بود که شخصی هم که داشته صحبت می‌کرد فرمانده حراست اطلاعات شاخه نظامی که خفاشا میاد میزنن به در دیوار اونجایی که اینا بودن در دیوارنا که اینا از وحشت خفاش فرار کنن. And the person who was our security heard the thing. He thought we were being attacked by the enemy. He came running around the corner saying, "What's going on? What's going on?" And we said, "There's a bat in there. There's a bat in there." And he looked at us with disgust. And eventually we said, "Well, we're too scared to go in." So he went in with a rolled up newspaper and a broom, beat the bat to death, came out, shook his head at us and walked away. و به اصطلاح شخصی که اونجا بود، فرد مسلحی که اونجا بود و به اصطلاح امنیت اون مکان و منطقه دستش بود، اومده میاد تو یا چی شده، فرماندهان اونجا بودن و فلان جاها شدن، آقای خفاش اومده تو اتاق فلان که اونم یه روزنامه رو برداشت خفاش رو بیرون کرد تا به اصطلاح. And from that day on, I couldn't take the ANC's armed struggle seriously. اونجا به بعد به خاطر اینو داستان میگم که زیاد مبارزی مسلحانه و چریک‌بازی ما در اون زمان زیاد هم جدی نگیریم. And I was right about that. Yeah, was right. So to explain the choice of our movement towards political struggle, this was a political struggle by political means, as I call it. It is necessary to look at the failure on the one hand of the armed struggle, but also the semi-autonomous, independent action of people inside the country, which showed us the effectiveness of political organization by political means in the trade unions, in various kinds of community and other organizations. اون چیزی که واقعا به ما یاد داد که نقطه قوتمون در چیست و چه کار باید بکنیم، اطلاعاتی بود که به لحاظ میدانی از بطن جامعه به دست ما میرسید. این از اتحادیه‌های کارگری که داستان مفصلش اینجا هست، چه کسانی در موازات کار کنگره ملی آفریقای ANC، چه کسانی که سفید پوست هم در میانشون خیلی بود به میان سیاهان رفتن و کارگران سیاه رو متشکل کردن، بین اتحادیه‌های کارگری رو وجود آوردن و یا در یک پویش سیاسی دیگر در میان سیاهان به آگاه سازی سیاهان مشغول شدن که این بیشتر کار دانشجویان و خود سیاه‌پوستان بود و این قبیل کارهای کامیونیتی بیس که در بطن جامعه سیاه‌پوست اون موقع بود که این افراد رو در شاخه نظامی و زیرزمینی میومد بیش از پیش به اصطلاح قانع ساختن که راهی که باید برن راه درست راه سیاسی از طریق کارساز. In a sense, we were rescued from irrelevance by the example of other people, and eventually, and it took us a long time, our willingness to see what other people were showing us. Okay, let's leave it there. دوستان اگر مورد مشخصی هست یادداشت بکنید، مورد مشخصی در ذهنتون است که می‌خواید بپرسید راجع به مسائل تحریم‌ها، چگونگی سازماندهی کنگره ملی آفریقا، اینا چجوری به سازماندهی رسیدن، چجوری تونستن اون اتحاد وسیع رو برقرار بکنن، رابطه‌شون با خارج چجوری بود، رابطه‌شون با داخل، مثلا همین سرمایه‌داران داخلی که 1987 شروع به تماس گرفتن می‌کنن، اینها چجوری بود که بتونید یا بتونیم در رابطه با مسئله مشخص خودمون ایران استفاده ازش بکنیم، لطفاً یادداشت بکنید که من چیز بکنم. فرید رو من جسارت ندارم موقعی که بعد از 45 دقیقه به این قضیه اختصاص میدیم، بعد بریم طرف دکتر احمدی که بروکسل اشاره به آن می‌کنه. Could you please tell us a few words about the economy of South Africa? What was the structure of the economy of South Africa? I'm asking this because we deal with a country which is war-based. We deal with a country where the revolutionary guard, as you said, is not just an ideological army, but a huge conglomerate, sometimes mafia-type conglomerate, which has an immense political power as well. So, could you tell us a few words about South African economy back in those days, about the sanctions, how the sanctions hit that kind of economy, anything that could possibly resemble the Revolutionary Guard or perhaps the power structure,
South African economy was, I'm talking about the 1980s, the South African economy was almost totally controlled by whites by the 4 million whites. That's 1 in 9 South Africans who controlled about 90% of the economic wealth of the country and about 87% of the land. کل اقتصاد آفریقا جنوبی دست چهارمین گوش کنید، 90% اقتصاد و 80% اراضی در آفریقا جنوبی دست به ایشون ازشون خواستم که مختصری راجع به ساختار اقتصادی آفریقا جنوبی و ساختار قدرت در آفریقا جنوبی عرض بکنن که ببینیم نقاط تشابهی وجود داره یا نه. White business leaders tended to be divided on cultural and linguistic grounds. There was a group of English-speaking white businessmen who tended to dominate in finance and mining. And there was a group of Afrikaans-speaking South African whites, that is, whites who spoke a language derived from Dutch, and they mainly controlled the agricultural sector of the economy. ایشون در مورد ساختار قدرت در بین سفیدهایی که 90% اقتصاد و 80% اراضی کل آفریقا جنوبی در اختیار داشتن، دو قسمت بودن، یکی اونهایی که بیشتر اونهایی که زبان افریکانر صحبت میکردن و اونهایی که انگلیسی صحبت میکردن، زبان بین این دو هم بود و تقسیم قدرت اصولا و تقسیم اقتصاد بین این دو گروه مهم سفیدپوست در بین اقلیت سفید. The mining and the agricultural sides of the economy, which were big parts of the economy, were dependent upon cheap black labor, and the financial sector of the economy was very well integrated into the international economy and sensitive to movements in the international economy. اون چیزی که توی این اقتصاد جلب توجه میکنه اینه که سه بخش به طور کلی بود، بخش کشاورزی، بخش معادن و بخش مالی، بانک‌ها و فلان. کشاورزی و معادن به شدت وابسته بود، وابستگی شدید داشت به این پرولتاریای سیاه‌پوست ارزان. بخش مالی به شدت در هم تنیده بود با نظام بانکی و مالی جهانی. در نتیجه به شدت آسیب‌پذیر از طریق تحریم‌ها. So there were, from our point of view as a liberation movement, 3 points of weakness in this wide economic power structure. The first was the dependence on black labor, and we had to organize black labor. The second was that there was sensitivity to what was happening in the international economy, and therefore they would be highly vulnerable to sanctions. And thirdly, there was the split between English and Afrikaans and a division of interests on cultural, linguistic, and political grounds. So there were 3 entry points that we could make. سه نقطه در اینو گفتیم که ببینید سه نقطه ضعفی که در اون زمان فعالین سیاسی در اونجا شناسایی کرده بودن، این سه نقطه ضعف در ساختار قدرت سیاسی و اقتصادی چی بود؟ یکیش این سه پاشنه آشیل، یکیش حساسیت بخش مالی به نظام مالی بین‌المللی، در نتیجه با تحریم ها میشد بهش ضربه بزنید. حساسیت دوم، ضعف دوم یا پاشنه آشیل دوم این نظام وابستگی شدید اون بود به کار ارزان سیاه‌پوستا. در نتیجه اگر می‌رفتیم بین سیاه‌پوستا و اونها رو آگاه می‌کردیم و اونها رو متشکل می‌کردیم، می‌تونستیم ضربه بزنیم. پاشنه آشیل سوم، نقطه ضعف سوم این قضیه شکافی بود که بین خود سفیدپوستا وجود داشت، یعنی بین اونهایی که افریکانر بودن، یعنی بیشتر متمایل به داچ و چیزا، اونهایی که انگلیسی زبان بودن. از این شکاف می‌تونستیم استفاده بکنیم برای اینکه The reorganization of the black trade union movement really started in the mid-1970s and had great effect in favor of the liberation movement. The sanctions campaign went on for many, many years, but really only started to bite from the mid to late 1980s onwards. And in the case of the division between more conservative Afrikaans businessmen and more liberally inclined English-speaking businessmen, there came an important split in 1985 when the leading businessmen on the English side, including the Anglo-American Corporation, the biggest corporation in the country by far, sought meetings with the ANC to see how it was that the ANC might be able to generate options which could safeguard their interests. They had evidently lost confidence in the apartheid regime's ability to generate options to safeguard their interests.
باز برمیگردیم به اون سه پاشنه آرشیو. در دهه 70 بود که متشکل کردن نیروی کار سیاه‌پوست ارزان قیمت که اساس اقتصاد کشاورزی و معادن تشکیل میداد شروع شد. یعنی سفیدپوستان پیشرو و سیاه‌پوستان پیشرو، فعالین سیاسی میرن توی دل این طبقه کارگر و شروع میکنن اینها رو متحد کردن. این تو دهه 70 اواسط دهه 70 موقعی که اون شیفت به وجود اومد از مبارزه مسلحانه به مبارزه سیاسی. در دهه 80 که دور جدید، دور نخست تحریم‌های بدون‌المللی علیه آفریقای جنوبی شروع میشه و رفته اینها شدیدتر میشه و در اواخر دهه 80 که اون شکافی که پاشنه آرشیو سومی رو که ازش نام بردیم در درون جامعه اقلیت سفید پوست بین محافظه‌کاران افریکنر داچ و کسانی که سفیدپوستانی که بیشتر تمایلات پیشرو و لیبرال داشتن و پروگرسیست داشتن و انگلیسی زبان بریتیش لنگویج چیزها، سفیدپوستا اون شکاف در اواخر دهه 80 که خودشون بروز میده و نمونه بارزش هم همون ملاقاتی است که بهش اشاره کردم، یعنی 6 نفر از سرمایه‌داران بزرگ این اقلیت سفیدپوست از جناح لیبرال یا پیشروش و عمدتاً از سران اون کمپانی بزرگ انگلو امریکن کورپوریشن که به تنهایی 60% کل استاتیستیک چیز بازار سهام آفریقای جنوبی رو در اختیار داشت، در بیرون مرزهای این کشور با نمایندگان ANC ملاقات میکنن و بهشون میگن ما اواخر دهه 80 هستیم، 87 آپارتاید 9 سال بعد که تموم میشه، 96 که تموم میشه، ولی در 87 با اینها ملاقات میکنن و بهشون میگن که ما اطمینان خودمون رو به این نظام از دست دادیم، در فکر آینده خودمون هستیم، شما به ما چه پیشنهاد میکنید؟ The very specific point that was brought up yesterday, particularly by Muslim Sazbara and others, regarding Iran, because we're dealing with a quite a specific concept. It's not, we're not dealing with progressive British gentlemen. We're dealing with Khamenei and the like. So the problem is. What we have in Iran is the Revolutionary Guard with their mafia-type playing. As I read this thing, you had benefited from amendments that were brought to the Constitution. That is, the white power structure at some point comes to you and says, okay, we are ready to amend the Constitution and we are ready to give up some of the privileges that we have. We haven't seen that in Iran. What we have seen so far is the reform movement, is the green movement, which brought us to where we stand today. Some have very negative analysis of that, some have a more nuanced analysis of that. So, could you tell us a few words about those opportunities that came up and from within the power structure and that you take advantage of? نقطه‌ای که در آفریقا مطلبی که ایشون صحبت کردن اینه که در آفریقا جنوبی همچنان که اینجا نوشته توی این جزوه که اختیاراتون هست، یکی از تفاوت‌هایی بود که خود این قدرت نظام سیاسی سفیدپوست آپارتایده که در یک مقطعی شرایطی رو ایجاد میکنه برای اینکه اصلاحاتی رو وارد این نظام بکنن و از این شرایط در اون موقع استفاده کردن. ما تجربه‌ای که داریم، شما همه خودتون بهتر وارد هستید به این قضیه و از آقای برای خواستم که توضیحاتی بدن که در چه شرایطی و چگونه میشه از فرصت‌هایی که خود نظام سیاسی در اختیار نیروهای مخالف میذاره استفاده کنیم. The most important attempt by the regime to reform in a way that gave us an opportunity came in 1983 when, as a result of growing pressure from what we can call a broad democratic movement, which would be the liberation movement and the trade unions and various democratic organizations in the country, the regime announced that it wanted to change the constitution in such a way that
some sections of the black population, some minority sections of the black population would get preferential rights over the vast majority of the oppressed black population. We saw this as an attempt to split the oppressed, to divide the oppressed. It was something we had to oppose, but we also saw it as an opportunity. نکته جالبی که اینجا بهشون اشاره می‌کنم اینه که در اوایل دهه 80 بود که نظام سیاسی سفید پوست نجات پرستان آفریقای جنوبی به ظاهر پیشنهادی رو به نیروهای مخالف میکنه که ما حاضریم از بخش از قدرت مثلا چشم‌پوشی بکنیم که امتیازهای رو شما بدیم، اصلاحاتی رو وارد نظام بکنیم که به بخشی از جمعیت اکثریت سیاه‌پوست یک سری امتیازها رو بدیم. تحلیلی که اون موقع در بین مخالفین بود این بود که اینها میخوان نفاق بیاندازن در بین صفوف ما و تحلیل دیگری که در بین شده بود که ممکنه که این سیاست نفاق افکن نظام درست باشه ولی در این حال باید ازش استفاده کرد. There were four things that we had to recognize about this attempt by the regime to bring about constitutional change. One, we had to recognize that it was a result of the pressure that we were applying and also the international community was applying. So it was a result of pressure. Secondly, we had to recognize that the extent to which the regime was then trying to bring about reforms was motivated by a counter-insurgency motivation, not by an intention to actually cede power, but by a counter-insurgency motivation, an attempt to dissipate our energies, to reduce our energies and to confuse us. دو نکته اینجا باید بهش اشاره کرد. یکی این که این پیشنهاد قدرت نتیجه فشارهای شدیدی بود که در همون دهه 80 شروع شده بود و از طریق تحریک‌های اقتصادی و بین‌المللی روی نظام وارد شده بود و اینا رو مجبور کرد که بالاخره یک در زمینه سیاسی یک ابتکاری از خودشون رو خرج بدن و یک کاری بکنن. یعنی فشارها رو داشتن همون موقع احساس می‌کردن. یکی این نکته است، یعنی بیخود نیومدن و چیز می‌کنن، این گشایش رو از خودشون نشون دادن، گشایش نیم‌بند. نکته دومی که بهش اشاره کردن بود که این بود که این گشایش نیمبند سیاسی نظام ریشه از یک طرف در فشارهای بین‌المللی داشت و از طرف دیگه در محاسبات داخلیشون داشت. یعنی این گشایش نیمبند رو برای خنثی کردن نیروهای فعال سیاسی و مبارزی از خودشون نشون دادن به عنوان کانتر اینسرجنسی، یعنی سیاست پیشگیرانه، به عنوان سیاست پیشگیرانه و سیاست تقابل با نیروهای فعال سیاسی که انرژیشون رو بگیرن، توانشون رو بگیرن و سستشون بکنن در. And the third thing we had to recognize was that even if it was just a counter-insurgency motivation, it was still going to be what in English you would call formative. It was still going to change the conditions on the ground, and we had to recognize that. The fourth thing we had to recognize was that in the battle that was now going to be fought about this attempt to divide the oppressed, there was a huge opportunity for us, and the opportunity was an opportunity to organize against these constitutional changes. In other words, it was an opportunity that the regime would have to give some political space to us for that reform, for which reforms to have any credibility internationally. And this would give us some semi-legal space within which we could now organize and reach our people on a greater basis than ever before. And that's what we set out trying to do. To occupy the space that was open up due to the pressure. نکته مهمه نکته کلامش این است که این شرایط این تحت فشارهای بین‌المللی و داخلی این گشایش نیمبند به وجود میاد و تصمیمی که گرفته میشه اینه که اینها میخوان نفاق بیاندازن، اینها میخوان ما رو سست بکنن، ولی در این حال برای به اصطلاح وجهه بین‌المللی خودشون هم کشیده یک گشایش نیمبندی به وجود آوردن، یک مقدار از صحنه سیاسی باز کردن. همون یه ذره‌ای که باز کردن ما باید بریم تصرف کنیم. Those changes. Yes.
This set of changes was implemented, these constitutional changes were implemented, but in the process of fighting them, we formed an organization called the United Democratic Front, which brought together hundreds of different organizations around the country. The importance of the United Democratic Front was that there had been all these little atomized organizations around the country, organized around students' issues, women's issues, workers' issues, etc. And what the United Democratic Front did was to say to everybody, right, we can only solve these problems ultimately by addressing the issue of state power. Who rules? We can't solve the problems fully without addressing the issue of state power. And that for us was the crucial breakthrough of them all. نکته مهمی با که اینجا اشاره می‌کنه که از اون گشایش نیمت که وجود اومد اینها میرن به طرف ایجاد جبهه متحد دموکراسی خواهی، دموکراسی طلبی که تمام این نیروهای اتمیزه شده، تمام این نیروهای منفرد شده رو بتونن زیر یه سقف جمع بکنن. برای اینکه این کارو بکنن سقفی رو که پیدا کردن و راهبردی رو که پیدا کردن، چارچوب گفتمانی رو که پیدا کردن برای اینکه بتونن این نیروهای منفرد شده رو جمع بکنن، اینه که ما اولین و اولویت ما و تنها مسئله رو که ما باید واقعا بهش پاسخ بدیم چگونگی قدرت و مشروعیت قدرت سیاسی. به این سوال باید پاسخ بدیم مشروعیت قدرت سیاسی از کجا باید و این سقفی میشه مشترک برای همه ما که پاسخ مشترک به این سوال بنیادین دارن، به این پرسش. دوستان عزیز، 3 نفر نامه‌نویسی کردن برای اینکه سوال خودشون مرتب کنن. لطفا اسم خودتون شما می‌بخشید من از حافظه طبقی علیزاده. خب ما همین 5 سوال رو فعلا چیز بکنیم بعد میام جناب هستید شما بریم ولی خواهش من این است که چون خواهش من این است که چون از تجربه شما میخوام استفاده بکنیم پرسش مطرح کنیم از ایران یه ژورنالیست. بله اگه به عنوان هیچ کاری منظورتون باشه این شورای مسائل ایران یه ژورنالیست. Iran is journalist must do, especially this time, for assistance and reach to democracy. I need your experience about this situation. ببخشید آقای پرهام، 2 تا میکروفون وقتی روشنه کار میکنه برای سومی بخواد کار بکنه یه دونه رو خاموش کنید، ولی شما همیشه 2 تا میتونه کار کنه. برای وقتی یکی سوال میکنه شما یه دونه رو خاموش کنید بقیه میتونن سوال کنن. نه ولی یه دونه روشن باشه اشکال نداره. همیشه 2 تا میتونه کار کنه. Yeah, sure. If that's well, I was going to have a meeting with journalists at that time today. Sorry. I was going to have a meeting. پرسش خودتون برو پرسش. اولا اعتراف کنم برای روزنامه‌نویس ایرانی به یکی از اعضای ایجاد کننده انجمن برای روزنامه‌نویسان ایران تشکر کردم ازشون و بعد سوال من اینه که با توجه به تجربه‌ای که ایشون در زمینه روزنامه‌نویسی دارن فکر می‌کنن که روزنامه‌نویسان ایران در شرایط کنونی باید چه کاری رو در دستورالعمل خودشون قرار بدن، چه اقداماتی بدن که بتونیم زودتر و سریعتر به دموکراسی برسیم. Well, I was going to have a meeting with journalists at lunchtime today, which one of your colleagues is organizing. But generally speaking, what I would say is that journalists are justified in thinking that good journalism automatically is on the side of a free flow of information and is consequently automatically on the side of the democratic struggle. I think that's the point from which we've got to start.
an understanding from which we've got to start. There is a second point, which is that in ensuring a free flow of information, there are some issues that are more important than other issues. And there's a way of looking at journalism, which I'm going to talk about at lunchtime today, among journalists, which I think can answer some of the issues that arise for journalists trying to fight for democracy in Iran without cutting across good journalistic ethics. And I'd like to talk about that at lunchtime. I think if you're agreeable, let's talk about that at lunchtime. I'm a journalist. So, فکر میکنم لب کلام ایشون آیا صدیق ترجیح شد، ولی اگر لب کلام ایشون رو بخوایم در مورد پرسشی که آقای اسدی مطرح کردن که روزنامه‌نگار در شرایط امروز روزنامه‌نگار ایرانی چه کار میتونه بکنه که مفید واقع بشه، لب کلام ایشون در رعایت اخلاق روزنامه‌نگاری پاسخ دمکراسی میشه و بعد روزنامه‌نگار با روزنامه‌نگار صحبت خواهند کرد که بیشتر، ولی رعایت اخلاق روزنامه‌نگاری. من اسم 5 نفر دارم تا جناب دوست عزیزم آقای علیزاده، بعد از آقای علیزاده اسم 5 نفر دیگر رو من میگیرم، بعد بریم طرف آقای احمدی که درنش دوستانی ما اسمشون یاد داشته باشیم، بعد از آقای علیزاده. قبل از اینکه سوالم رو مطرح کنم به انگلیسی، اجازه بدید یه نکته در پاسخ ایشون بود به روشن که فکر می‌کنم خیلی مهمه و گفتن که خبرنگارها خوب است به کار خبرنگاری خودشون که اشاعه خبر درسته بپردازن و کار سیاسی برای آدمای سیاسی. به نظر من بسیار نکته مهمه. Thank you very much for being with us. I just added a point in your answer to my friend. It seems to be very important to people that a journalist should do his job of being a journalist, even during transition. I have two questions. First one is political. The second one is rather very practical. Political one is the following. Nelson Mandela is a hero for many of us, exemplary hero, especially because we are experiencing probably the same transition toward democracy at home. Many of us, we are surprised when we see a support of Nelson Mandela and the government in South Africa for the Islamic Republic of Iran. We are highly surprised, not only because we don't have this regime, but also because this is a country with the same experience, supporting a country which is suffering more or less from the same thing. How do you explain that? The practical question is, again, we are very activist people here, and we have practical questions. One of them is the international support. Without that, you cannot do anything. Okay. Without that, you cannot do important things. With that, some people might wonder if this is against our independence, if we are changing our masters or, as our dictators, as if we are changing national dictators within the national dictators, and especially when there is a question of financial support. How have you managed it to have available professional politicians for democracy, especially with international support? دو تا سوالی که کردم سریع بود. اولی گفتم برای خیلی از ما نلسون ماندلا یک الگوی دوران گذاره و ما خیلی تعجب میکنیم وقتی که میبینیم نلسون ماندلا از جمهوری اسلامی دفاع میکنه، نه فقط به خاطر که جمهوری اسلامی رو دوست نداره، بلکه این از سوی کسی اتفاق میفته که تجربه مشابه ما رو داشته و همون دردها و گرفتاری ما رو داشته. سوال دومم این بود که خیلی عملی است. شما برای پشتیبانی خارجی که در هر حال برای یک نهضت آزادی خواه مهمه چه کردید که این در این حال هم نگرانی وابستگی وجود نداشته باشه و هم این پشتیبانی مهم صورت بگیره، به ویژه در زمینه مالی که دست کم یک عده حرفه‌ای‌های سیاسی باشن بتونن تمام مدت برای آرمانشون کار کنن. Okay, the first question. If you're surprised at South African foreign policy, I'm disgusted and ashamed. And so are many, many South Africans.
it is very difficult for us to explain what is happening. I think it comes from an ugly face of nationalism. Nationalism can be a positive force, it can also be the ugliest force around. And I think that in South Africa, the ugly face of black nationalism in South Africa is represented in that foreign ministry. I happen to know the individuals concerned, but that doesn't make it any easier. بخش اول سوالشون در رابطه با آقای نلسون ماندلا و فلان هاوارد پاسخ میدن که برای خیلی از ما واقعا شرم‌آوره که سیاست‌های خارجی که امروز از سوی آفریقای جنوبی می‌بینیم برای خود ما دردناک و شرم‌آوره. بعضاً میشه این رو از این طریق توجیه و تفسیر کرد که یک نوع بازگشت به ملی‌گرایی این بار از نوع سیاه‌پوستانشه که ملی‌گرایی میتونه یک نیروی خیلی محرک و مثبتی در یک جامعه باشه، میتونه یک نیروی خیلی مخربی باشه و الان داریم اون چهره مخرب ملی‌گرایی سیاه‌پوست آفریقای جنوبی رو ببینیم که بیشترین صحنه و بیشترین میدان حضور و چیز اقتدارش هم در وزارت امور خارجه است. The second question is not an easy one to answer clearly, but I'll do my best. In the case of the ANC, we got money mainly from the Swedes and the Scandinavians, hundreds of millions, or at least $100 million, probably more. And we also got private donations of various kinds, various categories, including the support of political prisoners, political trials, etc., from more liberal elements, individuals, wealthy groups of people. And then we got military support from the Soviet bloc. And it was very necessary for us always to maintain this broad base of support and all the time to broaden the base of support and not to allow it to narrow down to one dependency. The support that you got from the military side, but then from the believer side, you mean the capital for being people? Yes, some rich individuals, yeah. Well, British people and others, a lot of money was channeled through a very prestigious law firm in London to South Africans as a way of, in a legal sense, laundering the money that would pass through from these rich individuals to people inside South Africa for support, for non-lethal purposes. نکته‌ای که دارم اشاره می‌کنم در پاسخ به پرسش جناب اسدی که چطور از جنبه عملیاتی و میشه اقدام کرد و سازماندهی کرد با یک بوده عملیاتی، آقای برای دارم پاسخ میدن که ما همین همواره تلاشمون بوده که به اصطلاح پشتوانه خودمون و پشتوانه بسیار وسیع داشته باشیم و وسعت این نیروهای پشتیبان مبارزات خودمون رو هرچه بیشتر و هرچه گسترده‌تر نگه داریم. عمدتاً آن چیزی که تسلیحاتی بود، کمکی بود که از اتحاد شوروی به اینها میشد و آن چیزی که مالی بود، یک سری پولدارها، سرمایه‌داران، خیرین بود که در سوئیس، در انگلستان و در جاهای دیگر بودند. بخش عمده‌ای از کمک‌های مالی از طریق یک شرکت وکالت خیلی گردنکلفت و درست حسابی که مقرشان در لندن بود، از اون طریق میومد به دست ما و اصطلاح پولشویی رو هم استفاده کردن تو پرانتز، یعنی که این پول رو می‌رسوندن به دست ما، یعنی که کسی باخبر بشه و از طریق ما اون وقت توزیع میشد در داخل به در میرسید به دست اونهایی که در اون شرایط میدانی و عملیاتی همچنین که عمل بشه کردیم دست اونهایی که باید میرسید. Can I just add one thing? Please do. Just to return to the point of safeguarding your independence, there are two things here. One was I mentioned keeping the broad base of financial support. The second one was that the ANC entered into agreements with many key funders, including big American foundations, who I won't name, whereby
if somebody from inside the country or outside the country from South Africa applied to those funding bodies for funds, the ANC had the right of refusal. They would go to the ANC and say, what is your view on this? Will you give this your stamp of approval? If the ANC did not give its stamp of approval, so that gave the ANC some control over what might be attempts to manipulate other opposition groups inside the country. توی این شبکه کمک‌های مالی که سعی می‌کردن هرچی وسیع‌تر نگرش دارن و هرچی گسترده‌تر و متنوع‌تر، یک از لحاظ تشکیلاتی یک کاری کرده بودن که جالبه، یعنی هیئتی، گروهی از ANC موظف بود نظارت بکنه برای اینکه چه کسانی در داخل در میان گروه‌های سیاسی و مبارزی درخواست کمک مالی کرده و چه کسی مستحقه که این کمک مالی رو دریافت کنه. این نظارت به خاطر بود که ببینن به هر حال آشنایی داشته باشن، شناسایی بکنن چه کسانی دنبال دریافت کمک مالی هستن. قدرت هم، نظام سیاسی هم از همین طریق میخواست شکاف‌هایی رو در بین نیروهای سیاسی ایجاد بکنه، در نتیجه این رو هم وارد محاسباتشون می‌کردن و سه اینکه پول به کجا برسه از همه موثرتره. در نتیجه از لحاظ تشکیلاتی گروهی از ANC نظارت داشتن بر توزیع شناسایی و توزیع کمک‌های مالی بین اونهایی که در داخل میتونستن چیز بگیرن. شورای یه نکته عرض بکنم و اینم هست که حق عدم پذیرش کمک مالی. من از خبرنگارای حاضر در جلسه استدعا دارم این پاسخ رو به گسترده ترین شکلی منعکس بکنن در رسانه ها. بسیار مهمه. جناب مطلق شما کنم شما یه چیزی اگر اشتباه نکنم فراموش شد. ایشون در اول صحبتشون اشاره کردن از کشورهای اسکاندیناوی صدها میلیون دلار کمک اسکاندیناوی اگر اشتباه نکنم. نه خیلی متشکرم، برای اینکه ممکنه خب من توی مثلا یه چیزی مثلا نکته یادم بره. ممکنه این صدها میلیون دلار در مورد ما گمگور بشه. و اگر اینجوری یه نکته مهمی رو واقعا از یاد انداختم در ترجمه رو بدون جهول شدم، شما چیزی یادآوری کنید. خیلی ممنون. کل وقت شما دیگر تمام میشه. دوستان خیلی سریع، چون وقتی است دکتر احمدی هم پای قضیه منتظرم، من مجبورم 2 سوال دیگه سریع بگیرم چون یادداشت کردم، بعد میریم سر وقت دکتر احمدی و بعد 5 نفر دیگه و بعد استراحت. خیلی سریع، خواهش می‌کنم خیلی سریع. آقای محسن سازگارا، محسن جان، جناب خانم تبایی و جناب علیزاده. محسن جان خیلی سریع، خانم خیلی سریع، پرسش کوتاه. بذار میکروفون اونجا درست. First, I should thank Dr. Barrett to come here and let me explain my question in Farsi first, then I'll ask in English. از آقای دکتر برل واقعا تشکر میکنم. خوشحالم که یکی از استراتژیست‌های جنبش ضد آپارتاید آفریقای جنوبی رو در میان خودمون داریم. ایشون فرضشون بر این بوده که جزوه‌ای که زحمت کشیده بودن، نوشته بودن برای همین جلسه ما و دوستان ما ترجمه کردن، دیروز توضیح کردیم، همه خوندن. به همین دلیل هم توضیح ندادن، منتظر سوالات شما هستن. سوال اول من از ایشون این است که مشخصاً بیش از 100 خورده‌ای انجمن و سازمان و گروه و با گرایشات مختلف زیر چتر کنگره ملی افریقا جمع کردن. این کار چجوری انجام دادن؟ این درست موضوع جلسه ماست که چجوری موفق شدن با اختلافات زیاد بیش از 100 خورده تشکیلات رو زیر یک چتر جمع کنن. سوال دومم هم این است که یک تاکتیکی رو به کار بردن، رهبری رو توزیع کردن در سطح جامعه در کنگره ملی آفریقا. وقتی که فشار پلیس زیاد شد، رهبری رو پخش کردن
این کار دوم به چگونه صورت دادن و چگونه مبارزات پیش بردن. My two questions first goes to the umbrella of African National Congress. As far as I know, you organized more than 100 different organizations from several different points of view under one umbrella. This is exactly what we are trying to do in this meeting. How did you do that? How did you manage that? And second question, as far as I know, when the pressure from the state police went up, you started to decentralize the leadership of the movement to amongst several leaders all around the country. How did you do that? How did you manage that, and how were you able to go for certain tactics when you had decentralized leadership everywhere and everybody was working for the movement? Can I ask the man who's in charge of the machine to put on the UDF? The UDF. Okay. The organization we're talking to, the umbrella organization, is the United Democratic Front. What we had, the raw material we were dealing with was a group of many organizations organizing around specific issues. They were not political parties of the kind that are now gathered, as I understand it, or political tendencies that are now gathered around this table. They were organizations involved in specific forms of organization. And what we did is we asked what was the minimum commitment that we needed in order for us to be able to unite. And that minimum commitment was dedication to the achievement of a democratic South Africa, one in which the majority's view prevailed, but one in which was pluralistic, in other words, that the views of the minority would be respected. That was the minimum condition that we had. Okay. نکته‌ای که اینجا باشه اشاره می‌کنن اینه که برای اینکه بتونیم اون سقف رو وجود بریم و این نیروها رو جمع بکنیم، اولا یک در مورد این نیروها حزب سیاسی به معنای متعارف کلمه اینها نبودن. اینها انجمن‌ها، گروه‌ها و سازمان‌هایی بودن که مبارز بودن، فعال بودن، در بطن جامعه بودن و به این شکل بودن. ولی با این حال باید اینا رو جمع می‌کردیم. اینها افق‌ها و دیدها و دیدگاه‌های سیاسی متفاوتی داشتن. برای اینکه اون سقف مشترک رو بسازیم، ما به یک سوال، همچنان که در دقیقه پیش هم بهش اشاره شد، ما به یک سوال جواب دادیم، این که تعهد حداقلی شما سازمان‌های مختلفی که می‌خواید بیاید زیر این سقف، این تعهد حداقلی چیه؟ تعهد حداقلی اینجوری معنی کردیم. ما تعهد می‌کنیم به اینکه هدف ما یک آفریقای جنوبی مردم سالار هست که ریشه مشروعیت قدرت سیاسی از مردم میاد و آفریقا نظامی است متکثر که در اون حقوق اقلیت‌ها محفوظ گردیده میشه. این تعهد حداقلی همه بود برای آمدن زیر اون سقف. And then we asked ourselves, what are those things that we need to do, not that are sufficient to achieve what we want, but what are those things that we need to do to achieve our objectives, and which of those things that we need to do can we all agree on? And what we all agreed on was open, mass, legal civil resistance. Operationally, what we could do to achieve what did we need to do? What did we all agree that we needed to do to achieve our objective? And that was civil resistance. نکته دومی که بهش رسیدن اون پرسش برای چیز تعهد حداقلی همه به اون آفریقای جنوبی، به اون ساختار قدرتی که گفتم متکثر و محافظ حقوق اقلیت و مردم سالار. نکته دوم بود عملیاتی قضیه بود. حالا ما برای اینکه به اونجا برسیم حداقل کاری که میتونیم بکنیم، هممون بتونیم تعهد بکنیم که انجام بدیم، اون چیه؟ و اون حداقل این بود که هر چه بیشتر
از طرق مختلف به گسترش نافرمانی مدنی مسالمت آمیز در داخل کمک کنیم. What we did not ask ourselves was what do we need to do that will make it sufficient for us to achieve our liberation. If we'd done that, some of us would have been said we have to have armed struggle. Some of us would have said we have to have the workers leading. Some of us would have said we have to have free enterprise. We knew we would disagree there. So we asked what can we agree that is necessary, not what is sufficient to get us our goal. ما از خودمون نپرسیدیم چه کاری کافی است که بکنیم که به اهداف حداقلی خودمون برسیم، به هدف مشترک خودمون برسیم، به اون تحقق مشترک. ما از سوال کردیم چه کاری ضروری است که انجام بدیم. برای اینکه اگر می‌رفتیم روی مسائل دیگر راهکارهای دیگر الزاما به اختلاف می‌رسیم. به اختلاف می‌رسیم در نتیجه به اون چیزی که از لحاظ عملیاتی و از لحاظ کاری برای ما ضروری می‌نمود روی همون توقف کردیم و خارج از حیطه ضرورت‌ها نرفتیم بگردیم و پرسشی مطرح کنیم که اگر این کار می‌کردیم به اختلاف می‌رفتیم. And one last sentence. By that means we could agree a minimum set of conditions on which to agree in the knowledge that later, further down the road, we would disagree. یعنی اینکه ما اون حد اقل‌هایی رو که واسه خودمون تصور کردیم و تدوین کردیم همه میدونستیم که وقتی که به اون هدف اصلی خودمون رسیدیم از اونجا به بعد میتونیم روی اون حد اکثرهایی که باهاش اختلاف داریم بر سرش اختلاف داریم به مبارزه سیاسی بپردازیم، ولی اون حد اقل‌ها که اختلاف وجود نبود اون رو مد نظر قرار بدیم. حد اکثرها اختلاف به وجود خواهد اومد، اونجا دیگه مبارزه سیاسی بین نیروهای سیاسی که تعیین می‌کنه. دوستان وقت نداریم و بریم سر وقت دکتر احمدی که مدت‌هاست منتظره. خواهش می‌کنم سریع خلاصه با مفید جناب خانم تبری و جناب عزیز پرسش کنند. خلاصه با مفید. Recently there was a conference in London where a South African speaker, the conference was about Iran, and a South African speaker, I'm sure you know him, Charles Vincenzio. He said that what put the last nail in the coffin of the flag was the financial and banking sanctions. And he thought that the same thing can happen on Iran. Do you agree with that? خودتون خیلی سریع فارسی شو بگید. خانم تبری خودتون خیلی سریع فارسی شو بگید. خانم تبری خودتون خیلی سریع فارسی شو لطفاً بگید. ببخشید. من در یک کنفرانسی که در لندن درباره ایران بود یکی از آفریقای جنوبی آقای وینسنسیو که در همین جریان دخالت داشت در ریکانسیلیشن کمیته حقیقتیابی محاسب بود، گفت چیزی که آخرین میخ تابوت دکتر رو زد تحریم‌های مالی و بانکی بود. و من خواستم بپرسم که آیا این در مورد ایران هم صادق است شد؟ چون مطلع بودن که در مورد ایران همین اتفاق خواهد افتاد. Charles Vincenzio is a great man, and I agree with him that the financial sanctions were extremely important. I don't say that they were the final nail in the coffin. I think the final nail in the coffin was the strength of the mass democratic movement. That was the final nail in the coffin. And my message, if I have one message to this gathering from the South African experience, is that there is no substitute for having an organized political base, organized by political means, on the ground, inside the country, under competent tactical leadership. That was the final coffin. تحریم ها تایید میکنن نکته که خانم تبری اینجا مطرح کردن و اون شخصی که اومده بود تحریم های مالی بسیار بسیار مهم بود، ولی میخ نهایی به تابوت آپارتاید اون تحریم ها نبود. میخ نهایی به تحریم آپارتاید چیزی که جایگزین دیگری براش نمیتوان متصور شد این است که شما باید در داخل کشور و تحت یک رهبری تاکتیکی مؤثر یک شبکه وسیع مبارزات دموکراتیک و مدنی و به درست خشونت جایگزینی برای این نیست. این نداشته باشید نمیشه. جناب علیزاده مختصر Thank you, Howard, for your very insightful presentation here. Well, perhaps my question goes after the last question by Mrs. Tabari. As far as I understood,
he welcomed the sanction and embargo in South Africa. Now you know that the sanction has already put on Iran. But my question is that if sanction works for the people, civil disobedience, well, that is something. But in the case of Iraq, we have seen that sanction paved the way for foreign attacks to Saddam Hussein. Here, between Iranians, some people are thinking that sanction perhaps paved the way for foreign attacks when the military of Iran regime is not powerful. So, how do you think that we can differentiate for a sanction for that purpose of civil disobedience and not paving the way for foreign attacks? سوال من این بودش که در قصه آفریقای جنوبی میگن که سانکشن ها و تحریم ها خوب بودش، اثر کردش، خب باعث ناراضی مدنی میشه. اما ما در قصه صدام دیدیم که مقدمه حمله نظامی فراهم شد. خب ما اینو چطوری میتونیم این رو به یک جنبندی برسیم که سانکشن باشه که رژیم رو از منابع مالی محروم بکنه اما منجر به جنگ خارجی نشه؟ ببخشید. I don't know that I'm competent to answer this question, but I'll just offer an opinion. I'm not aware of any will, or let alone capacity of a country like the United States at the moment to engage in any further wars. We heard somebody yesterday who'd been in the US diplomatic corps, and I've heard it from people in the US diplomatic corps as well, that at the moment, they have been seriously overextended in recent years. I can't see the United States engaged in any attack. There's a possibility of an Israeli attack. But I'm really not equipped to answer this question apart from saying that I see no major Western power backing for an attack against Iran. I just don't see it. How you would distinguish between sanctions intended to weaken a regime for attack and sanctions motivated perhaps by the desire for democracy, I do not know. I don't think there are two mutually exclusive kinds of sanctions that one could identify. That sanctions could lead to either outcome. Although the possibility of an Israeli attack must be treated as something serious, I see no prospect of a major Western will developing, let alone capacity to launch such an attack against Iran. به طور خیلی خلاصه میگم در پاسخ جناب عرضاده ایشون میگن که من واقعا حیطه کارشناسی و حرفه‌ای من نیست که این پرسش شما پاسخ بدم، ولی میتونم یه عقیده رو شخصی مطرح کنم، اینه که تا اونجایی که من میتونم، تا اونجایی که دیروز فهمیدم از بعضی از حاضرین و تماس‌هایی که دارم با دیپلمات‌های آمریکایی، فعلا برنامه وجود نداره که حمله گسترده به ایران بشه و احتمال حمله اسرائیل همچنان که گفته شد وجود داره، ولی من فعلا از یک چنین افقی رو نمی‌بینم که بخواد چیز بشه، جنگی آنچنانی در بگیره بین آمریکا و ایران و نمیتونم در این راستا به شما بگم که چه تحریم‌هایی رو میشه اعمال کرد، چه تحریم‌هایی رو نباید اعمال کرد رو میریم به طرف اسکایپ. من شما رو میبرم تصویر رامین از صدای من میشنوید؟ رامین از میبخشید وسط شب فلان داری رامین جان خیلی اینجا تحقیق شد و خیلی دراسته میشه مورخرش میکنن از افرای بود میتونم از کارش کنم که نمیدونم برای چقدر خود کمالی کردی داری که حدیان صحبت رو کنم حکو در چوب میکنه باز هم خودی مخواهد موضوعان در Your turn. صحبتم خیلی کوتاه و
و الان 2 ساعت میگه 4:30 صبح اینجا من بین خواب و بیداری براتون چند تا نکته که فکر می‌کردم مهمه و بر اساس تجربه‌ای که از ملاقات دوستان در کنفرانس استکهلم من داشتم سعی می‌کنم اینجا مطرح کنم براتون. این 3 تا نکته، یکی راجع به استراتژی و برنامه‌ریزی استراتژیک هست که به اصطلاح بگیم استراتژیک پلنینگ جنبش هست. دوم سازمان و سازماندهیش هست و سوم احتمال جنگ. من فکر می‌کنم این مطلبی است که به خصوص مسئله احتمال جنگ توی ذهن همه دوستان هست و الان هم من شنیدم آخر صحبت آقای یک سوال و جواب‌ها مطرح شد. راجع به استراتژی و برنامه استراتژی، خب صرف داشتن ایدئال‌های دمکراسی، حقوق بشر، استقلال، خودمختاری و غیره برای جنبش کافی نیست. شما هم لازمه که استراتژی داشته باشید، استراتژی بزرگ، و همین که یک برنامه‌ریزی استراتژیک داشته باشید برای رسیدن بهش. و این بر اساس اون سناریویی است که از مکانیزم تحول ما داریم برای یک مبارزه خشونت. 4 مکانیزم به طور مشخص اصلی هم بیشتر وجود نداره در یک چنین مواردی. اولش مکانیزم واگردانی یا اون چیزی که به انگلیسی کانورژن بهش میگن، یعنی قدرتمندان اصحاب قدرت قانع میشن و تصمیم میگیرن که همراه جنبش مخالفین میشن و نظر اونها رو قبول کنن و بپذیرن که جنبش خوب هست و باید اجرا بشه. این خیلی کم اتفاق میفته و وقتی هم اتفاق میفته در خیلی مراحل اول مبارزه اتفاق میفته. وقتی که یک جنبشی اونقدر گسترده شده یا اونقدر کشته داده، قربانی داده و یا سرکوب شده، این طبیعی است که اصحاب قدرت نمیتونن به یه همچین نتیجه‌ای برسن. مکانیزم دوم همراهی هست، یعنی اصحاب خود اینجا تصمیم میگیرید که تصمیم به خدای جمعه، ولی که در این روی ترس اجبار کار میکنن. باز اینجا تفاوت اصل با مورد اولی هستش که در این مورد لزوما قانع نشدن که اهداف جنبش درسته، ولی به هر حال میبینن که نمیتونن همچنان به اون شکل حکومت خودشون ادامه بدن و مطابق سابق حکومت کنن. مکانیزم سوم مکانیزم انقلاب بی‌خشونتی که خب ما در ایران قبلا هم شاهدش دیدیم. یک جنبش قدرتمندان رو فلج میکنه با نافرمانی عمومی از ارتش و پلیس تا ادارات دولتی و کارمندان دولت و غیره به جنبش میپیوندن و در هر حال اصحاب قدرت یا نمیتونن و یا میترسن که جنبش رو سرکوب کنن و یا از صحنه خارج میشن و به طور خیلی جانبی یک شاید نقش واسطه برای گذار رو ایفا میکنن به حکومت بعد. و مکانیزم چهارم فروپاشیه، یعنی اصحاب قدرت اونقدر زیر فشار قرار دارن و درون خودشون اینقدر نافرمانی صورت میگیره و یا علیه هم دیگه کودتا میکنن و غیره که و اونقدر از منابع قدرت جدا شدن به خاطر فشار جنبش که به اضمحلال میرسن، از درون فرو میباشن و در این حال حتی یک شکل ظاهری هم برای که بیاد و این شکست رو اصلا بپذیره و به اصطلاح صحنه رو تحویل بدن که باقی نمیمونه. این دو مورد آخر، مورد انقلاب و فروپاشی، تقریبا 10 دهه من دیدم به طور پراکنده بین روشنفکرای رفرمیست درون رژیم در ایران مورد بحث قرار گرفته. بارها به طور در نوشته‌های آقای حقیقیان و شاگردانش منتشر شده. این دوتا رو من فکر می‌کنم بهش چشم داشتن عنوان 2 تا موردی که عنوانش
بسیار زیاد هست در داخل ایران. در حال جنبش مبارزه خشونت وظیفه داره بر اساس این مکانیزم‌های احتمالی برنامه‌های مبارزاتیش رو تنظیم بکنه و این روندی هست که یک روند دینامیک هست. هر چی که احتمال یکی از اینها بالاتر میره برنامه مبارزاتی هم برنامه استراتژیک هم مطابق اون باید تغییر بکنه. نمونه‌هاش از سال 1931 تا 1961 در آفریقای لاتین 11 تا خود تغییر کرد و بسیاری از اینا در واقع مبارزه بی‌خشونت اون کمپین ثابت‌تر بیشتر از طریق اعتراضات خیابانی از کارلوس در 1931 تا جرالدو ماشادو در کوبا 1933 تا مارتینز در السالوادور 1944 تا گواتمالا تا لسکات در هایتی تا آریاس در پاناما 1951 و این قضیه ادامه پیدا کرد حتی بعد از سال 60 کمتر شد ولی همچنان ما شاهدش بودیم در دو مورد بخصوص، یکی در سقوط فدرال‌های بولیوی در 1982 و یکی هم در واقع عملاً سقوط و خلع ید از پینوشه در شیلی در سالهای 90. این نکته اولی. اصلا میخواستم تاکید کنم همه این جنبش‌هایی که سپردم اینا بدون استراتژی و برنامه استراتژیک به پیروزی‌هایی که ازش یاد کردیم نمی‌رسیم. نکته دوم سازماندهی و راجع بهش من فکر کنم باز قبل از صحبت من ظاهراً یک بحث شده نمی‌رسیم. هیچ جنبشی بدون سازماندهی به پیروزی نمی‌رسه. زیر این سازماندهی چند تا نکته رو باز بخوام بگم که مشاهداتم از کنفرانس استکهلم هم درش دخیل هست. سازماندهی باید کسایی که این کار رو میکنن اعتماد به نفس داشته باشن. یکی از چیزهایی که من بسیار دیدم که حداقل دوستان خودمون کسانی که فکر نمی‌کنن نماینده مردمشون هستن، فکر نمی‌کنن خواسته‌های مردمشون نمایندگی میکنن، فکر نمی‌کنن اصلا هستن به هر حال. این خیلی دشوار میکنه. این عدم هر گونه اعتماد به نفس این دشوار میکنه این قضیه سازماندهی رو و جلو بردنش. دوم مسئله اعتماد به یکدیگره. سالهای حکومت دیکتاتوری اعتماد بین افراد و نسبت به همدیگه از بین میبره و گروه‌های سیاسی مختلف رو توی دوران رقابت‌های سیاسی، دوران انگ زدن به یکدیگر و تهمت زدن به یکدیگر نسبت به هم بدبین می‌کنه و این اعتماد به یکدیگر در بین اپوزیسیون وجود نداره. مسئله سازماندهی مسئله بسیار دشواری میشه. و مسئله سومی که توجه بکنیم که تا حدود من فکر کنم این مسئله جنبش ثبت کرده مسئله آرم و شعاره. چون باید همونطوری که یک شرکت تبلیغاتی محصول خودش رو میتونه تبلیغ بکنه در جامعه، این خلاف بی‌خشونت رو باید بتونه تبلیغ بکنید و به اصطلاح فرق بین شرکتی که میخواد بین مردم به مثال قدیمیش پپسی کولا رو به جای کوکاکولا. شما باید رنگ داشته باشید، باید شکل و فرم داشته باشید، باید شعار و آرم داشته باشید و اینها باید حتی المحدود بتونه اکثریت مردم جامعه و خواسته‌های مردم جامعه رو در بر بگیره. این مسئله که من فکر کنم اگر که درس ما داریم امروز از جنبش سرد، دو تا درس عمده است. اینکه برنامه‌ریزی استراتژی برنامه استراتژیک در این رابطه باید به طور مشخص و دوم مسئله آرم و شعار، این چقدر این اهمیت داره و چقدر سریع در واقع مردم رو بسیج بکنه کل خواسته‌های دموکراتیک و جامعه رو به حرکت در بیاره علیه دیکتاتوری. در مورد کشورهایی که مثلا مثالی خوبه در مبارزه علیه مارکوس در فیلیپین، کلیسای کاتولیک نقش عمده‌ای در سازمان دادن جنبش داشت.
در واقع از 1974 که جیمیکسن رفته روی کاتولیک منتقد حکومت نظامی شد و در خواستار اعتراض عمومی به دستگیری فعالان سیاسی شد، یک دفعه 5000 نفر بهش پیوست شدند و در واقع این ستون فقرات جنبشی شد که بعدها در دهه 80 منبع اصلی اتحاد اپوزیسیون شد و مارکوس رو ساقط کرد. در مقابل شما می‌تونید نمونه مثلا برمن نگاه کنید که جنبش به صورت اعتراضات گسترده دانشجویی به تشکل سازماندهی از 1962 تا به امروز تلاش کرده و در واقع توفیق محدودی داشته. توفیق اصلی جنبش برمن داشته به خاطر در واقع عامل دیگری بوده، نه سازمانی، عامل رهبری کاریزماتیک بوده و اینکه خانم آنسان سوچی تونسته در واقع سقل جنبش بود. در مورد افریقای جنوبی که سوالش اومد، من فکر میکنم یونایتد دموکراتیک فرانت یا دموکراتیک تونست چتر سازماندهی بشه برای گروه‌های مختلفی که ازش صحبت کردن و وفاداری این گروه‌ها در واقع هواداران محلیشون بیشتر از سازمان مرکزی بود و در مواردی مثل کمپین ضد انتخابات در 1984 اینا میتونستن هماهنگ عملی کنند. و بالاخره نکته سوم مسئله احتمال جنگ، نکته آخر من هست. معادلات قدرت با وقوع جنگ میتونه تغییر کنه. این جنگ میتونه حمله امریکا یا اسرائیل تأثیرات افغانستان باشه و یا میتونه از سوی ایران شروع بشه به بهانه مثلا حضور در جزایر سگانه و یا کنترل ترافیک در خلیج از صورت ادامه تحریم‌ها. چند مسئله من فکر کنم خیلی مهمه اینجا از نظر استراتژی. یک اینکه حکومت سپاه در حال حاضر علیه افغانستان اعلام جنگ کرده. کسی که با مردم خودش در جنگ رو با خارجی هم جاسوس وارد جنگ میشه. مسئله باید از این مسئله فوری اتحاد پشت سر دیکتاتور با خاطر حمله خارجی فقط وقت اتفاق میفته. من و شما الان این کار میکنیم. مبارزات در گذشته با این مسئله تونستن مؤثری سپورت کنن. نمونهش هم مبارزه به قدرت سرب هستن علیه میلادپور. به محض اینکه جنگ خارجی شروع شد، دوستان سرب گفتن که ما زیر فشار هستیم. دوباره خودشون وقتی نقل میگن که ما زیر فشار هستیم. ما ممکنه که مردم به همکاری با خارجی هم رسیم. ولی کاری که ما از اول بود این رفتیم و برای مردم توضیح دادیم که این میلاد چه که جنگ درست کرده و این میلاد چه که خارجی رو جنگ علیه ما داشته و در این میلاد چه که ما باید از قدرت پایینش بشیم، تصویرش بشیم و تحت سازمان ملل بدیم برای ما، برای اینکه در کشور دوباره روی صلح و آرامش کنیم. وقتی که صورت استراتژی این مسئله به مردم منتقل میشه و قبل از وقوع جنگ شروع به توضیح این قضیه کردن در واقع مبارزه، اون موقع کار جنبش موقعی که جنگ اتفاق میفته بسیار آسان‌تر میشه. من سگاناتم همینا بود و همینجور صحبت رو متوقف میکنم. سازمان و سازماندهی، استراتژی و برنامه استراتژی و در برنامه استراتژی داشتن در صورتی که جنگ و یا حتی این ادامه تحریم ها به یک شرایط دشوارتری برای کشور منجر بشه. و من خیلی خوشحال میشم اگه سوالی هم باشه جواب بدم. خیلی ممنونم. با تشکر. واقعا مفید بود و نکات زیادی فکر می‌کنم در اشتراک با اون چیزی که برای در بخش اول پنلمون داشتیم و وجود داشت، چه در زمینه این راهبرد سیاست راهبردی برای اینکه گروه‌ها رو به یک سطح مشترک وجود بیاریم و با چه چیزی که آقای برای ازش به عنوان جایگزین ناپذیر نام بردن